درود بیننده گرامی، طاهری سفر هستم و با اتفاق همکارانم از شهر دوشنبه و پراگ شما را همراهی میکنم. امروز پنجشنبه 30 ایول و نخست سرخطی خبرها. نجات بخشان تاجیک در رودخانه سرخاب در ناحیه فرخار جسد نورس 11 ساله را میجویند که هنگام شنا غرق شده است. جنگ در اوکراین و ایران اقتصاد تاجیکستان را هم سست کرد. مقامات راه‌های نو برای تجارت را میجویند. اشیاء خام از کجا میاد؟ حتی بیاید بگیم که مثلا خودی استثماری میبینیم یا حتی استثماری قولی. مقامات رسمی تاجیکستان میگویند در کشور هیچ گونه معرکه مجبوری تراشیدن ریش و منع پوشیدن حجاب نیست، اما نظرهای دیگر نیز هست. زنان حجاب پوش و مردان ریشدار رو در ماشین‌های مسافرکشی گرفته به اداره پلیس برده و آنها را خب جریمه کرده. نجات بخشان تاجیک در ناحیه فرخار به جستجوی جسد یک نورس ادامه می‌دهند که روز 29 ایول در رودخانه سرخاب غرق شده است. کمیته حالت‌های فوق‌العاده روز 30 ایول گفت که ابوبکر عبدالملیک 11 ساله و ساکنی ناحیه واسه هنگام مهمانی در خانه بابای خود و آببازی در رودخانه سرخاب غرق شد. اگرچه نجات بخشان به محل حادثه شتافته به جستجو آغاز کردند، اما هنوز نشانی از نورس پیدا نشده است. هر تابستان در رودخانه و کلهای تاجیکستان 10 نفر غرق می شوند. بنا به آمار رسمی در نیم سال گذشته در کشور 83 نفر غرق شدند و از این میان 24 نفر آنها کودکان و نورسان از 4 تا 16 ساله بودند. کمیته حالت‌های فوق‌العاده میگوید سبب این فاجعه ها بی احتیاطی هنگام آببازی و شنا و بی‌اعتنایی به هشدارهای پیوسته درباره رعایت قاعده‌های شناوری و محل‌های خطرناک برای آببازی در تاجیکستان است. ارتش آمریکا امروز گفت در یک عملیات 2 ساعته روز 30 ایول به 10 هدف سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ایران از جمله مرکزهای فرماندهی نظامی و پهپادها ضربه زده است. حمله ها پس از آن صورت گرفت که ایران روز پیشتر از این به پایگاه‌های نیروهای آمریکا در خاورمیانه ضربه زد. ستاد مرکزی نیروهای مسلح آمریکا در یک بیانیه رسمی گفت هدف از این حمله ها کاهش دادن تهدیدهای ایران و گروه‌های تحت حمایت آن به نیروهای آمریکایی، کشتیرانی تجارتی و کشورهای همسایه در خلیج فارس بود. رسانه‌های دولتی ایران گزارش دادند که در ضربه‌های آمریکا به جزیره قشم 3 نفر کشته شدند. ایران روز چهارشنبه به نیروهای آمریکایی در اردن حمله کرد. ارتش آمریکا گفت که همه موشک‌های ایرانی را در آسمان نابود کردند. پایگاه‌های آمریکایی در اردن وقت‌های اخیر به هدف‌های اصلی ایران تبدیل یافتند. و در واقع عکس صدای جنگ در ایران و اوکراین و کشورهای دیگر تا به تاجیکستان هم رسیده و به اقتصاد کشور زیان رساندند. گزارش همکاران ما در دوشنبه ارشاد سلیمانی و امیر یوسف محض در همین باره است. جنگ روسیه در اوکراین و امریکا در ایران، اما تاثیر این هر دو در تاجیکستان. منصبداران تاجیک اخیراً اقرار کردند که این جنگ ها و هم نیزای پاکستان افغانستان به اقتصادی تاجیکستان ضربه میزند. عبدالرحمن زاده وزیر رشد اقتصاد و سودا در نشست خبری 20 ایول در دوشنبه گفت که برای کم کردن این تاثیر ستاد مخصوص حکومتی تشکیل شده. ما مانیتورینگ میکنیم. امروز وضع جهانی امروزه رو طوری در گزارش قید کردیم. ما هر هفته، هر ماه، هر 3 ماه گزارش‌های تحلیلی وابسته به وضع جهانی امروزه به حکومت جمهوری تاجیکستان و وابسته به آن مشکلاتی که ما داریم برای دریافت راه‌های حل منظور مانیتورینگ پورا وجود دارد. شیرعلی کبیر وزیر صنعت تاجیکستان نیز هفته گذشته از تاثیر این حوادث، خصوصا مشکل‌ها در بندرهای ایران و پاکستان و بازار نفتی روسیه و واردات و صادرات محصولات صنعتی نگرانی کرده بود. کدام ساحه نباشد اشیاء خام از کجا میاد؟ حتی بیاید بگیم که مثلا خودی استثماری میبینیم یا حتی استثماری قولی. این استثمار قولی مثلا معمولا اون خودی پریاژش که از مواد سینتتیکی استفاده کرده میشه. ما داشتیم وارد که از ایران می‌آوردیم، از ترکیه می‌آوردیم. راه‌ها که محکم شدن این تاثیر رساند. یا مثلا حاضر ما مانیتورینگ داریم که تامینات با خودی محصولات دیزلی، مثلا یک کارخانه زنفشان تا 300 میلیون آماده پرداخت‌های اندازی دارد در بودجه جمهوری. و اینکه استثمارش 10% هم کم کنه این به تاثیر میرسونه.
حالا در پی حمله اوکراین به کارخانه‌های نفتی روسیه، نرخ سوزشواری در تاجیکستان بالا رفته، شبها در نزد بعضی فروشگاه‌ها نوبت‌پایه‌های چند ساعته به وجود می‌آید. حیدرعلی رجبزاده، سردار خدمات ضد انحصاری تاجیکستان، روز 16 ایول گفت 91% محصولات نفتی مورد نیاز تاجیکستان از روسیه آورده می‌شود. آواز بازار محصولات نفتی در فدراسیون روسیه در پی نارمای سیاسی ناستوری گرده از این پیوسته تاثیرش را به جمهوری ما رسانده است. تاکید کردم هرچند منصبداران تاجیک مردم را قناعت می‌دهند که در پی تنظیم وضعیتند، پروفسور حاجی محمد عمرов میگوید تاجیکستان نمیتواند در یک مدت کوتاه اقتصادش را دگرگون کند، زیرا برای این باید همه اقتصاد را بازسازی کرد. از نظر او ایران میتوانست جایگزین روسیه در وارد کردن محصولات نفتی، فلزات و تکنیک کشاورزی باشد اگر خود با بحران روبرو نبود. Kazakhstan, kalmış Uzbekistan, kalmış Türkmenistan ve Azerbaycan. Aslında очень güzel şoklaştı istiyorsanız молодые nafti. در پی گران شدن سوخت در تاجیکستان، مردم از احتمال تاثیر آن به نرخ محصولات کالای وارداتی اند. آنها هسته ذخیره دو ماهه محصولات نفتی را که از طرف وزیر آب و انرژی تاجیکستان در لیر جمعه اعلان شد کافی نمی‌شمارند. و در حالی که مناقشه میان ایران و آمریکا ادامه دارد، پیامدهای ژئوپلیتیکی آن هویداتر می شود. از جمله حکومت‌های آسیای مرکزی پیش‌بینی‌های استراتژیک چند دهه گذشته را درباره تجارت و دسترسی به بازارهای جهانی بازنگری می‌کنند. کن موریاسو، پژوهشگر مؤسسه هاتسون که از آسیای مرکزی به نزدیکی برگشته است، میگوید کشورهایی که زمان ایران را دروازه خود به بحر می‌دانستند حالا به راه‌های دیگر چشم دوختند. در یک صحبت با این کارشناس، خبرنگار رادیوی آزادی در واشنگتن از او نخست درباره جزئیات همین مسئله پرسید. خلاصه مهمترینه که من گرفتم تغییر نگرش‌ها در منطقه نسبت به ایران بود. در اولهای امسال پس از درگیری ماه فوریه، سفیران کشورهای آسیای مرکزی درباره فرصت‌های صحبت می‌کردند که در صورت بازگشت ثبات به ایران می‌توانست ایجاد شود. دلیل آنها این بود که اگر در ایران حکومت سر کار آید که پشتیبان بخش خصوصی باشد، این کشور راهی کوتاه‌ترین دسترسی کشورهای آسیای مرکزی به بندرهای آبهای گرم خواهد بود. در آن زمان خوشبینی زیاد وجود داشت که در صورت ثبات ایران چه فرصت‌هایی می‌توانست به وجود آید. اما در سفر آخر برای من روشن گشت که کشورهای آسیای میانه در حال فاصله گرفتن از این گزینه‌ها هستند. آنها اکنون بسیار بیشتر درباره پاکستان و افغانستان صحبت می‌کنند. کشورهای آسیای مرکزی حل مشکلات برخاسته از تنش‌های موجود میان افغانستان و پاکستان را واقع بینانه‌تر از انتظار برای تغییر حکومت در ایران یا رسیدن این کشور به سطح از ثبات می‌دانند که اسرائیل را به توقف حمله‌هایش وادارد. از نگاه آنها چنین احتمال اکنون بسیار دور به نظر می رسد. بنابراین گزینه یا انتخاب نخستین آنها افغانستان است و اگر این مسیر عملی نشود به دالان اقتصادی چین و پاکستان روی می آورند. این دالان روی کاغذ طرح فوق‌العاده است اما در عمل به اندازه‌ای که انتظار می رفت پیشرفت نکرده است. سوال دیگر از کارشناس این بود که چرا با وجود ناامن بودن افغانستان حکومت‌های آسیای مرکزی حاضرند این کشورها یک بخش از راهی حل بدانند نه بخشی از مشکل. یکی از مسئله‌های بزرگترین آسیای مرکزی این آب است. بخش زیادی از منبع‌های آبی منطقه از تاجیکستان و قرقیزستان سرچشمه می‌گیرند و سپس به ازبکستان و قزاقستان می‌رسند. افغانستان دردسر برای آنها زیرا در حال بنیاد کانال نوی است که از همین منبع‌ها آب می‌گیرد. از نظر فنی کشورهای آسیای مرکزی باید از این اقدام افغانستان بسیار ناراضی باشند و به گمانم واقعاً هم ناراضی‌اند. اما اگر بتوان با افغانستان رابطه‌های استوار برقرار کرد، این کشور در عین حال ویژگی‌های نیز دارد. به همین دلیل با وجود تنش‌های آبی من شوق و رغبت واقعی را برای گسترش همکاری با افغانستان احساس کردم. و خبرنگاری رادیو آزادی از کارشناسی دانشگاه هاتسون همچنین پرسید که آیا بحران ایران در نهایت نفوذ چین را در سراسر آسیای مرکزی تقویت می‌دهد یا نه؟ برداشتی که من از گفتگوها داشتم
این بود که کشورهای آسیای مرکزی نگرانند وابستگی را از روسیه با وابستگی از چین جایگزین کنند. اما واقعیت این است که چین بیش از پیش به یگانه انتخاب عملی تبدیل می شود. قزاقستان نمونه خوب است. مسیر اصلی صادرات نفت این کشور به بحر سیاه عملا در نتیجه حمله های پهپادی خللدار شده است. حمله هایی که به احتمال زیاد با عملیات اوکراین علیه زیربنیادهای روسیه پیوند دارد. در شرایط عادی تقریبا 80% صادرات نفت قزاقستان از مسیرهای بحر سیاه انجام می شود. قزاقستان دو انتخاب دارد. یکی دالان میانی است که از بحر خزر به آذربایجان می رسد. انتخاب دیگر خط لوله موجود به چین است. هرچند قزاقستان بهتر می داند که از دالان میانی استفاده کند، نفت ابتدا باید با نفتکش‌ها از بحر خزر به باکو برده شود و همین موضوع ظرفیت این مسیر را محدود می کند. راه حل زودرس این است که نفت بیشتری به چین فرستاده شد و به گمانم همین اتفاق خواهد افتاد. بنابراین با وجود نگرانی های کشورهای آسیای مرکزی از وابستگی بیش از حد به چین، این وابستگی رو به افزایش است، مگر اینکه کشورهای مانند امریکا و ژاپن در زیرساخت‌های بحر خزر سرمایه گذاری کنند تا ظرفیت انتقال نفت میان قزاقستان و آذربایجان افزایش یابد. حکومت ایران به شدت می‌کوشد که در این جنگ بازنده نباشد، اما با اقدامات خود در حال از دست دادن آسیای مرکزی است. کن موریاسو پژوهشگر مؤسسه هدسون در حوزه مسائل اوراسیا درباره عاقبت‌های جنگ میان آمریکا و ایران برای آسیای مرکزی صحبت می‌کرد. مصاحبه مفصل او را می‌توانید در وبسایت azadi.org هم بخوانید. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. زمینه یا اپ ما را بگیرید. گزارشی نوی درباره تلاش‌های حکومت تاجیکستان برای مانع شدن به گذاشتن ریش و پوشیدن حجاب دیگر باره بحث سر این مسئله را در رسانه‌ها دامن زده است. کمیته دینی تاجیکستان چند پیش گفت که در کشور هیچ گونه قانون درباره منع گذاشتن ریش و حجاب پوشی وجود ندارد، ولی خود مقامات گاه خبر می‌دهند که کارمندان دولت با زنان حجاب پوش صحبت می‌کنند تا از لباس‌های بیگانه یعنی همین حجاب و روسری دست کشند. عبدالستار بابایف، رئیس کمیته شهروندی نجات گروگانان قرارگاهش در لهستان، در یک صحبت با رادیو آزادی گفت اگرچه در تاجیکستان قانون درباره منع گذاشتن ریش و حجاب وجود ندارد، ولی واقعیت دیگر است. ده‌ها نوار و ثبت‌ها داریم که در تاجیکستان چنین عمل‌های غیر قانونی نسبت زنان حجاب پوش، سطر پوش و برادران ریشدار صورت می‌گیرد. اینا سندهاشون موجود هستند. روز 23 جوانی گفت که خب ما 12 نفر رو در ناحیه شاه منصور خب کارمندان پلیس خب بازداشت کردند، به خب اداره مقامات کارهای داخله بردن و به ما فرمان دادن، امر کردن که این 12 دستگاه ریش تراشی آوردن. ما این 12 نفر گفتن که ریش دیگر رو بتراشین. خب اون ریش دیگر رو تراشیدن. خبرها با ما این هر روز میاد، با کمیته ما اینا رو ثبت میکنیم. و رادیو آزادی همچنین از عبدالستار بابایف پرسید که آیا دلیل و سندی درباره مجبور کردن بر ریش تراشی یا کشیدن حجاب زنان سرشان دارند؟ توی می همین سال جاری خب در ناحیه سینای شهر دوشنبه در نزدیکی بیمارخانه قریه بالا خب خبر آمد که کارمندان کمیته کاربازنان و نمایندگان پلیس این ناحیه در آنجا خب زنان حجاب پوش و مردان ریشدار رو در ماشین‌های مسافرکشی گرفته به اداره پلیس برده و آنها رو خب جریمه کردند. عبدالستار بابایف، رئیس کمیته شهروندی نجات گروگانان، درباره بحث دراز حجاب و ریش در تاجیکستان صحبت می‌کرد. به پایان اخبار آزادی رسیدیم، ولی اگر میل دیدن ویدیوی بیشتر، خواندن خبر و گزارش‌های دیگر را دارید، پس لطفاً سری بزنید به وبسایت azadi.org و یا صفحه‌های ما در فیسبوک، اینستاگرام و کانال‌های رادیو آزادی در تلگرام و یوتیوب و تیک تاک. اگر خبری دارید و می‌خواهید دیگران بدانند، به ما نویسید، تحقیق می‌کنیم. اگر درست بود حتما نشر می‌شود. تا دیدار در برنامه‌های دیگر.